نمیدونم این آدم ها کار ندارن همش سنگ میزنن. الو. آره. نه من نمیام. تو لطفاً از صدف عذرخواهی کن. نه من نمیتونم بیام. تو یه بهونه‌ای براش بیار دیگه. آره درسته. ببینم دختر جون، تو که قصد داشتی بری. اوضاع خونه الان خوب نیست. اعصاب زنمو هم خرابه. لباسم ندارم. ها، پس بگو لباس ندارم، وگرنه رفته بودم. حالا موند حرف زنم بود. تو چرا اینقدر نگرانی؟ اونم تا وقتی من هنوز زندم. ها؟ خب دختر یه کاری کن، صندوق منو باز کن. چی؟ آره پاشو. یه لباسای خیلی خوبی دارم. ببینی چشات از خوشی برق میزنه. بفرما. این لباسم بود. چطوره؟ اینم شالشه. ببینم خوشت اومد؟ ها؟ میخوای امتحانش کنی؟ قشنگه. ولی مامان بزرگ این لباس زیباییه. وقتی بپوشی مثل شاهزاده ها میشی. و اینم علنگاش که ست خودشه. میبینی؟ قشنگه؟ مال تو. بگیر. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.